نرم افزار حسابداری چه کمکی به مدیران و حسابداران میکنه؟ مدیران کسب و کارها قطعاً برای تصمیم گیری‌های درست نیاز به اطلاعات دقیق و به موقع دارند و حسابداران برای ارائه این اطلاعات نیاز به ابزار مناسب دارند. واقعیت اینه که حسابداری دستی و اکسلی و استفاده از نرم افزارهای معمولی برای بازار امروز دیگه جوابگو نیست. برای یک مدیر کسب و کار تصمیم گیری ها باید بر اساس داده های واقعی باشه، نه حدس و گمان. یک مدیر آگاه باید بتونه گزارش های لحظه‌ای از وضعیت فروش، سود و زیان، دریافتی پرداختی ها و مالیات داشته باشه و با کمک ابزاری دقیق نظارت کاملی روی هزینه ها داشته باشه و بتونه تا حد امکان ریسک ها رو کم کنه. برای یک حسابدار باید کارهای اضافی و وقتگیر حذف بشه و ثبت اسناد و اتومات سازی فرآیندها به راحتی انجام بشه. یک حسابدار باید به صورت کامل روی مسائل مالیاتی و حسابرسی متمرکز بشه و به جای اینکه فقط اطلاعات رو ثبت بکنه بتونه تحلیل‌های لازم هم به راحتی انجام بده. در مجموع مدیر و حسابدار یا مدیر مالی بیشتر از اینکه درگیر مسائل پیش پا افتاده و تکراری باشن، باید با نگاه تیزبین و رو به بالا کسب و کارشون رو رصد کنن. این مسائل جز با داشتن یک نرم افزار حسابداری دقیق و استاندارد میسر نمیشه. میشه گفت مدیریت مالی بدون نرم افزار مناسب مثل رانندگی با چشم بسته است. شاید جلو بریم ولی به کجا و با چه خطراتی فقط خدا میدونه. جهت مشاهده دموی رایگان نرم افزار حسابداری کاوش عدد 1 رو کامنت کنید.